هویت بنیان انسانیت. به عبارت دیگر فکر در واقعیت سازی اون پدیده‌ای به نام انسانیت هیچ چاره‌ای جز خلق هویت نداره. اینکه من از ایران بلند شم بیام برم آمریکا یا برم کانادا یا نمیدونم برم اروپا یا هر جای دیگه این کره زمین، این به این معنی نیست که هویت من در اون خودشناسایی که به خود من میخواد برگرده که بگه من چه کسی هستم به هیچ وجه از بین نمیره. و حتی اگر 2 نسل 3 نسل 4 نسل هم شما وارد یک منطقه دیگه بشی، همواره به این برمیگردی که ریشه و اصل نسب من از کجاست. به خاطر همین تو همین آمریکا مهم نیست که طرف اجدادش 50 سال پیش آمریکا آمده باشن، 100 سال پیش یا 200 سال پیش یا 300 سال پیش. وقتی که با خودشون میشینن همیشه در حافظه‌شون این اصالت هویت حرکت میکنه که من ایرلندی هستم، من ایتالیایی هستم، من نمیدونم چینی هستم، من انگلیسی هستم، من آلمانی هستم و من فلسطینی هستم، من فلان هستم یا من ایرانی هستم. پس هویت چیزی نیست که از بین بره. هویت از بین نمیره. و این هویت که همه اساس و بنیان رابطه ها رو بین به ظاهر افراد مختلف با تاریخ اجدادی مختلف تعیین میکنه. تو همین آمریکا که کشوریه که به اصطلاح میگن چند فرهنگی و نمیدونم melting pot، ظرفیه که داخلش انواع اقسام نژادها و فرهنگ‌ها هستن، وقتی که میخوان سرشماری کنن، وقتی که میخوان هر به اصطلاح اون شمارش جمعیتی رو میخوان انجام بدن، اصلا کلا شما هر برنامه رو که بخوای انجام بدی که بخواد با دولت سر و کار داشته باشه، همیشه این پرسش در اون پرسشنامه وجود داره که شما حتی به شما میگه، مثلا فرض بعضیا به شما حق انتخاب میده که مثلا جواب بدی یا ندی، ولی سوال مطرح میشه که نژاد شما چیه. چرا؟ چون که میخواد بدونه شما در چه هویتی ساخته شدی. فرهنگ احتیاج داره که بدونه شما در چه هویتی ساخته شدی که در رابطه با اون هویت بتونه اون مرزهای مشخص رو در رابطه با شما، حالا در هر کاری که میخواد انجام بده، بتونه تعیین بکنه. خب ایرانی یک هویت خاص خودشه داره. درسته ما تو ایران خب اقوام مختلف داریم، نمیدونم کرد و بلوچ و ترک و لر و گیلک و مازندرانی و حالا هر چی که هست. هر کسی در قومیت خودش یه هویت قومیتی داره، یه هویت زبانی داره، یه هویت لهجه‌ای داره، یه هویت منطقه‌ای داره و بعد ما یه هویت کشوری داریم. تاریخ ایران به خاطر اون تاریخ بسیار دراز مدتش هویت خاص خودش داره و این هویت نابود نمیشه، باید باشه، چون بدون اون
تو ایرانی نمیتونی بفهمی که ایرانی هست. پس تو باید در اون خصوصیات و اون آگاهی هایی که هویتی به نام ایرانی رو در حافظه ذهنت به خودت برمیگردونه و میگه تو ایرانی هستی، اون هویت باید همیشه تکرار بشه، باید همیشه خودش رو تحکیم بکنه، باید همیشه خودش رو استوار بکنه. چرا که تو نمیتونی تو بودن رو از دست بدی. برای اینکه تو باشی باید هویتت مشخص باشه و در این رابطه اگر تو ایرانی هستی باید هویت ایرانی هم همیشه همراه تو باشه، به خاطر با از تو جدا نیست. تو یعنی ایرانی، ایرانی یعنی تو. حالا تو آمریکا باش، هر جا میخوای باش، فرق نمیکنه. به خاطر همینه که مهم نیست که شما در ایران چه حکومتی سر کار باشه، نمیدونم چه کسی رئیس باشه، چه کسی حاکم باشه، شما آیا باش موافقت داشته باشی نداشته باشی، چه اندیشه سیاسی حاکم باشه، چه ایدئولوژی حاکم باشه، اینا به هیچ وجه مهم نیست. مهم اینه که شما اون ایدئولوژی و اون نظریه و اون فلسفه سیاسی و اون اندیشه سیاسی که حاکم هستش باید طوری باشه که هیچ گونه خدشه‌ای به هویت ایرانی در کلیت خودش وارد نکنه. هر اندیشه سیاسی که بخواد به هر شکلی اون هویت ایرانی رو در اصالت بازسازی ایرانی بودن ضعیف بکنه و خدشه‌دار بکنه، حالا به هر دلیل و بهانه‌ای نمیتونه دوام بیاره. شاید بتونه در بعضی مواقع یه سری به اصطلاح هیجاناتی رو به وجود بیاره ولی نمیتونه پایدار باشه، به خاطر که همه چی به هویت برمیگرده. و رمز موفقیت هر نظام سیاسی اینه که بتونه تبلوری از کلیت اون هویت باشه. حتی اگر فشارهای اقتصادی فراوانی وجود داشته باشه، حتی اگر خیلی مشکلات دیگه عدیده وجود داشته باشه، ولی تا زمانی که اون هویت رو همواره بازتاب و بازسازی میکنه، شانس این که بخواد از هم بپاشه بسیار بسیار کمه. اگر هم از هم بپاشه به طور حتم باید با یک ایده جایگزین بشه که بتونه اون استواری هویت رو نگه داره. پس رابطه ما با کشورهای دیگه نمیتونه جدا از این هویت باشه. رابطه ما با کشورهای مختلف فرق نمیکنه، اروپایی، خاورمیانه، نمیدونم شرق دور، شمال آمریکا، نمیدونم جنوب آمریکا، هر چیزی، همه به این برمیگرده که اون کشورهایی که ما باشون در ارتباط هستیم، اون فرهنگهایی که ما باشون در ارتباط هستیم، اون فرهنگها چگونه میتونن ما رو در هویت ایرانی بودن به خودمون بازشناسایی کنن. هر چقدر اون فرهنگها بتونن بهتر و راحتتر و قویتر ما رو در باز پروری و بازیابی و بازشناسی هویتی ایرانی خودمون کمک بکنن، ما به اونها نزدیکتر میشیم و به طور حد دشمنی بسیار کمتری با اونها خواهیم داشت. این اصالت هویت در ملت سازی، در انسانیت سازی در کل خودش هست و ما از اون نمیتونیم نه رها باشیم و نه آزاد.